سلام دوستان عزیز، خوش اومدید به کانال کاریزما باش. دوستان من این کانال رو زدم که بهتون نشون بدم چجوری یک مرد آلفا باشید، چجوری یک دختر رو به خودتون جذب کنید، چجوری باهاش سر صحبت رو باز کنید، چجوری باهاش چت کنید که به شما جذب بشه. بریم که رفتیم. خب موضوع پست امروز اینه که چجوری بفهمیم یه دختر از ما خوشش اومده یا نه. دوستان نگاه کنید، واسه اینکه بفهمید یه دختر از به ما حسی داره یا نه باید یه سیگنالایی رو از اون دریافت کنیم، نمیشه همینجور جلو رفت. خب دوستان قبل از اینکه بگم این سیگنال‌ها چیه مطمئن باشین که شمایید که باید جلو برید. دختر هر چند سیگنال میده یعنی به شما داره نخ میده که آره من از تو خوشم اومده، باید تو جلو بری. همیشه مرد باید جلو بره، هیچ وقت دختر منتظر نباشید که دختر بیاد به تو بگه آره شماره تو به من بده اینا بیا با هم دیگه آشنا بشیم. دوستان یکی از این سیگنال‌ها اینه که دختر مثلا هی به شما نگاه کنه، مثلا نگاه کنه، نه اینکه مثلا ببینید دختره مثلا تو یه پارک نشستی، دختره روی صندلیه، تو هم روی صندلی نشستی، نه اینکه نگاه کنی این دختره یک ثانیه به تو نگاه میکنه سرشو میبره اونور، اون اتفاقی بوده. خب ولی اگه دید با دختر چش تو چش شدید مثلا 5 ثانیه 6 ثانیه 4 ثانیه اینا، خب پایین 3 ثانیه دیگه اتفاقی بوده، هی 5 6 ثانیه میبینه به شما نگاه کنه، این یکی از این سیگنال هاست. خب در همین حین نگاه کردن اگه دیدی مثلا یه نیشخند یا یه خنده میکنه که دیگه خیلی خیلی بهتر. خب دوستان مورد دومم اینه که مثلا دختر شما رو میبینه همش مثلا از خودش ایراد میگیره، خودشو درست میکنه، مثلا شالشو درست میکنه، فکر میکنه مثلا یه جایش مشکل داره، مثلا گوشیشو در میاره تو آینه یا مثلا آینه در میاره خودشو نگاه میکنه که نکنه جایش مشکل داشته باشه، مثلا رژ لبش پاک شده باشه، کرمش پاک شده باشه، خب همش خودشو درست میکنه. این هم یکی از نکته‌های دیگه‌ای که مثلا نشون میده که دختر از شما خوشش اومده. دختر هیچ وقت از کسی خوشش نیاد خودشو درست نمیکنه، واسش مهم نیست، میگه بذار مثلا به من چه هستن که این جلو این خوشگل هستم یا نه. ولی اگه مثلا تو واسش مهم باشی خودشو مثلا تر و تمیز میکنه، مرتب میکنه. بریم واسه مورد سوم. دوستان مورد سوم واسه دخترایی که نمیشناسین نیست که میخواین تازه باش آشنا بشین، واسه دخترایی که مثلا فامیلن یا مثلا دوستتونن، دوست رابطه نه. خب دوست مثلا دوستای پسرتون، رفیقتون، باشون میگردین دخترا، باشون آشنا هستین. مثلا دوستان یه موردش اینه که یه اتفاقی قبلا یا یه موقعی واسش پیش اومده که اونم از اون اتفاق مثلا مبتلاست یا مثلا تو اون اتفاق بوده، مثلا اون میدونه که واسه شما جالب اون اتفاق، اونم هی میاد اون مورد بازگو میکنه. مثلا ممکنه که مثلا اتفاق مثلا عجیب باشه، خنده‌دار باشه که مثلا شما رو بخندونه، که توجه شما رو به خودش جلب کنه. یا مثلا یکی از مورداش همینه که کنار شما همش راه بره، بیشتر به شما بچسبه، مثلا گاهی اوقات مثلا به شما دست بزنه، از مثلا برای مثلا جوکی میگید به شما دست نمیزنه، خب داخل جوکی بهانه میاره که به شما نزدیک بشه. آره اینم مورد سوم بود. مثلا مورد چهارم مثلا همون مورد دومه، خب ولی فرق میکنه. گفتم که مورد دوم واسه دختره بود که واسه تو پارک توی یه جایی مثلا میبینی که باش آشنا نیستی دختره، خب تازه دیدیش اونم تو رو دیده مثلا همینجوری. ولی این مورد واسه دختره که دوستتونه، گفتم که مثلا دوست رفیقی، خب باش میید بیرون همش از شما میپرسه که وضعیتش درسته یا نه، تیپش خوبه یا نه. مثلا میگه این لباسی که خریدم قشنگه، رژ لبم الان چجوریه، موام قشنگه، این کار کنم بهتر میشم، چجورم الان. خب از شما میپرسه که استرس خودش کمتر کنه، ببینه مثلا جلوی شما خوشگل است یا نه، اگه خوشگل نیست که خودشو درست کنه. خب دوستان مورد پنجم اینه که خب دخترها یک نگاه دزدکی دارن، شما رو یه جوری نگاه میکنن که شما نمیفهمید که این داره واقعا شما رو نگاه میکنه یا از دزدکی داره شما رو نگاه میکنه. خب دخترها خودشون داره نگاهتون میکنه ولی داره به شما این حس انتقال میده که داره از دزدکی شما رو دید میزنه. خب میدونی منظورم چیه دیگه، یعنی دختره، نه اینکه بگم دختره مثلا همینجوری عادی نگات میکنه ولی تو فکر میکنی چیزه مثلا داره مثلا دزدکی نگاه میکنه، نه، دختر داره این مثلا به شما اشاره میده. خب با این کارش داره مثلا به شما اشاره میده که مثلا ببین شما متوجه میشید که دختره به شما حسی داره یا نه. دوستان تو این نگاه خودشون هم خوب متوجه نیستن، انقدر این نگاهشون دقیقه. خب اصلا هیچ وقت نمیتونیم بفهمیم که این نگاه چجوریه.
خیلی سخته فهمیدنش، ولی خب حس میکنه آدم که دختره از ما خوشش اومده. اگه من این مورد واسه شما گفتم، اگه واسهتون پیش بیاد متوجه میشید. دوستان مورد ششم هم واسه مجازیه. خب مثلا توی چت کردن، توی گروه چت کردن، خب مثلا زود سین میکنه، زود مثلا توی گروه باشه زود جواب شما رو میده، کلا و جواب نمیده. خب میدونی منظورم چه دیگه. یا مثلا به سعی میکنه شما رو بخندونه، به کوچکترین شوخی شما میخنده، مثلا یه شوخی بی‌مزه میکنه ولی اون هر میخنده. دوستان ما هر هفته 2 تا شورت ویدیو داریم، 2 تا ویدیو بلند. دوستان ویدیو ما رو از دست ندید، ساب و لایک هم حتما یادتون نره. ممنون میشم ساب کنید. فعلا خداحافظ، بدرود.